آیا می دانستید نام واقعی تخت جمشید پارس است؟ نامی که خود هخامنشیان برای این شاهکار عظیم برگزیدند؟ اما چرا امروز به جای پارس اون رو تخت جمشید می نامیم؟ پشت این تغییر نام رازهایی نهفته است که تاریخ کمتر از آن سخن گفته. آماده اید تا واقعیت پنهان این شهر با شکوه رو کشف کنیم؟ سلام دوستان. امروز در این ویدیو قصد داریم علت نامگذاری بعضی از آثار باستانی کشور عزیزمون رو بررسی کنیم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین تا با اسرار این نامگذاری ها آشنا بشین. ایران عزیز ما در طول تاریخ بارها مورد هجوم دشمنان قسم خورده خودش قرار گرفته که 3 تای اونها بسیار فجیع بوده که هر کدوم به تنهایی میتونست فرهنگ و تمدن یک منطقه رو به طور کامل از صفحه گیتی محو کنه. حمله اول حمله اسکندر گجستک به ایرانه. گجستک لقبی هست که در نامه‌های دینی پهلوی به اسکندر داده شده. گجستک که در تضاد با خجسته است به معنی ملعون، پلید، ناپاک و برهمزن دین و پادشاهی ایرانه. در سنت بسیار کهن ایران است که اسکندر اوستا رو در شهر استخر سوزاند. حمله دوم حمله اعراب به ایرانه. در این حمله نه تنها شاهنشاهی پرشکوه ساسانی نابود شد، بلکه تمام کتاب‌ها و کتابخانه‌ها سوزانده شد. ابن خلدون که دقیق ترین و بزرگترین جامعه شناس و مورخ عربه درباره کتابسوزی به دست اعراب نوشته: وقتی سعد ابن ابی وقاص به مدائن دست یافت، در آنجا کتاب‌های بسیار دید. نامه به عمر ابن خطاب نوشت و در باب این کتاب‌ها خواست. عمر در پاسخ نوشت: از خلیفه عمر ابن خطاب و امیر سعد ابن ابی وقاص فاتح مدائن افسانه‌ای. و اما بعد آن همه را به آب افکن که اگر آنچه در این کتاب هاست سبب راهنمایی است، خدا برای ما راهنمایی فرستاده و اگر در آنها جز مایه گمراهی نیست، خداوند ما را از شر آنها در امان داشته باشد. از این سبب همه کتاب ها سوزانده و خاکسترش به رودخانه داده شد. با این وجود مردم عراق تا حدود 60 سال بعد، یعنی تا قبل از به حکومت رسیدن حجاج ابن یوسف ثقفی در عراق، به زبان و خط فارسی صحبت کرده و می نوشتند. اما با به حکومت رسیدن حجاج ابن یوسف در سال 75 هجری قمری و به خواست عبدالملک مروان خلیفه اموی، تمام موبدان و کسانی که به خط پهلوی و فارسی می نوشتند گردن زده شدند و تمام کتاب‌های پهلوی باقی مانده نیز سوزانده شد تا مردم بی سواد باشند و خط و زبان عربی بر همه مسلط شود. و حمله سوم هم لشکرکشی مغول به ایران بود و جنایاتی که کردند و از ایران جز ویرانی چیزی بر جای نذاشتند. در تاریخ اومده دختر چنگیزخان برای خونخواهی شوهرش توقاجار که در محاصره نیشابور توسط مردم شهر کشته شده بود، دستور میده تمام مردان و زنان و حتی حیوانات شهر کشته شن و نیشابور رو به گونه‌ای ویران کنن که بر روی خرابه های نیشابور زمین های کشاورزی ساخته شه و کشاورزان به زراعت مشغول شن. این اتفاقات باعث شد که ارتباط مردم با سده‌های گذشته قطع بشه و دیگه مردم نتونن خطوط میخی و پهلوی رو که روی کتیبه ها به جا مونده بود رو بخونن. سالها بعد وقتی مردم محلی با آثار تخت جمشید روبرو می شدن، خطوط عجیبی که نمونهش در هیچ کتابی نبود، تصاویری با ظرافت و بسیار دقیق از صورت انسان‌ها و حیوانات، دروازه‌های سنگی صیقلی و بزرگ، ستون‌های بلند و تراش خورده، موجودات عجیبی که هم انسان بودن و هم حیوان، همه اینها باعث شد مردم فکر کنن که این آثار و ساخته ها به دست موجوداتی غیر انسان باشه و دیوان و جنیان این آثار رو ساخته باشن، چون حتی نمیتونستن تصور کنن که نیاکان ما توانایی ساخت این چنین بنای سنگی و بزرگی رو داشته باشن. و از اونجایی که روی این سنگ ها تصاویری بود از یک پادشاه که روی تختش نشسته و توسط افرادی حمل میشه، مردم فکر میکردن اون پادشاه
جمشید پادشاه پیشدادیه، چون در اون زمان مردم در مکتبخونه‌ها فقط شاهنامه و بوستان و گلستان میخوندن و جمشید در شاهنامه به عنوان پادشاهی که صاحب همه علوم و فنون قدیم بوده معرفی شده که هم به انسانها و هم بر دیوان و جنیان حکومت میکرده. اما در قرن 19 که اسرار و معانی خط میخی کشف شد، کتیبه هایی در تخت جمشید پیدا شد که نام این بنا رو پارسه معرفی میکرد که در کتب یونانی هم به پرسپولیس یعنی پارس شهر شهرت داشت. خب دوستان، حالا که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین، لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا به بررسی نقش رستم بپردازیم. نقش رستم نام یک اثر تاریخی از دوران هخامنشیان و ساسانیان و ایلامیانه که در 6 کیلومتری شمال تخت جمشید قرار داره که آرامگاه شاهان مقتدر هخامنشی در درون کوه تراشیده شده و از اونجایی که ساسانیان خود را جانشینان برحق هخامنشیان میدونستند و احترام خاصی برای شاهان هخامنشی قائل بودند، تصاویر مذهبی، تاجگذاری، جنگ‌ها و موفقیت‌های خودشون رو در پایین آرامگاه شاهان هخامنشی نقش کردند. اما بعد از هجوم‌های گسترده به ایران و نابودی کتاب‌های علمی و تاریخی، مردم که دیگه هیچ دسترسی به اطلاعات گذشته نداشتن، این نقش‌های پیروزی رو به رستم، پهلوان اساطیری ایران نسبت می‌دادند که در حال شکست دادن دشمنان ایران زمینه و همین خاطر به این منطقه نقش رستم میگفتن. نقش رجب نام مکانی در 3 کیلومتری شمال تخت جمشیده که در کنار راه شاهی باستانی و مسیر قدیم جاده شیراز به اصفهان قرار داره و شامل 4 سنگنگاره از دوران ساسانی و تاجگذاری شاهان ساسانیه. یکی از زیباترین این سنگنگاره ها سنگنگاره شاهپور اول، شاه بزرگ و مقتدر ساسانیه که بر روی اسب نشسته و چند تن از بزرگان ساسانی در پشت سر اسب او ایستادند که به روی سینه اسب شاهپور یک کتیبه 2 زبانه به خط پهلوی و یونانی به شرح زیر کنده شده. این پیکره مزدی سنبق شاهپور، شاهان شاه ایران و آن ایران که چهر از ایزدان، پسر مزدی سنبق اردشیر، شاهان شاه ایران و آن ایران که چهر از ایزدان، پسر پاپک شاه است. خب شاید براتون علت نامگذاری این اثر تاریخی به نقش رجب سوال برانگیز باشه، چون در فرهنگ و تمدن ایران هیچ شاه و پهلوانی به نام رجب وجود نداشته. جالبه بدونید در نزدیکی نقش رجب قهوه‌خونه‌ای بر سر راه قدیم شیراز به اصفهان وجود داشته که اسم صاحبش رجب بوده و مردم از این اسم برای نامگذاری این نقش برجسته استفاده کردند. اما این نامگذاری‌ها به شیراز و استان فارس خلاصه نمیشه. در استان کرمانشاه و در پایین و کمی آن طرفتر از کتیبه پرشکوه داریوش بزرگ بر سینه ستبر کوه بیستون آثار یک سنگ تراشی بزرگ به طول حدود 200 متر و ارتفاع 45 متر به چشم میخوره که گفته میشه به دستور خسرو پرویز بزرگ تراش خورده و قرار بوده در اون تمام فتوحات و اتفاقات شاهنشاهی خسرو به تصویر کشیده بشه. اما شورش پسرش شیرویه و کشته شدن خسرو پرویز در زندان به دست اون باعث ناتمام ماندن این سنگنگاره بزرگ شده. تصور کنید اگه این سنگنگاره کامل میشد چه اثری میشد. خدا لعنتت کنه شیرویه که با شورش علیه پدرت خسرو پرویز و به قتل رسوندن اون و 17 تا از پسراش نه تنها ما رو از داشتن یک سنگنگاره بی همتا محروم کردی، بلکه باعث سوس شدن بنیان شاهنشاهی ساسانی شدی تا چند سال بعد توسط بیابانگردان بادیه نشین شاهنشاهی ساسانی سقوط کنه و شکوه و عظمت امپراتوری ایران از بین بره. اما مردم محلی به این قسمت کوه بیستون فرهاد تراش میگن و شعری در وصف اون توسط وحشی بافقی سروده شده که میگه بیستون را عشق کند و شهرتش فرهاد برد،
رنج گل بلبل کشید و بوی آن را باد برد. خب دوستان، خیلی سپاسگزارم که ویدیو رو تا انتها دنبال کردین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً اون رو لایک کنین و به اشتراک بذارید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا باز هم از ناگفته‌های تاریخ ایران صحبت کنیم.